احساسات با روش‌های مختلفی به مخاطب منتقل میشه. گاهی بازیگر در صحنه نقش آفرینی میکنه که شکل ابراز احساسات قابلیت‌های خودش رو میطلبه و گاهی همون بازیگر مقابل دوربین با قواعد بازیگری مقابل دوربین باید نقش آفرینی بکنه. شکل ارائه احساسات و ذهنیات در صحنه با شکل ابراز همون احساسات مقابل دوربین متفاوت هست، چون بازیگری مقابل دوربین ابعاد مختلف تصویر رو شامل میشه و اونجاست که اون جمله معروف دوربین روح شما رو به تصویر میکشه به کار میاد و اینکه ما باید بفهمیم و بدونیم و این حق بازیگر هست که بدونه در چه اندازه نمایی داره دیده میشه تا مراکز ثقل بازیش رو بتونه کنترل بکنه در اندازه نما و شمار لنزی که باید بدونه و بتونه بازیهاش رو درست بازی سازی بکنه.